دور و برمون رو که یه مقدار نگاه میکنیم میبینیم که بعضیا واقعا خوش شانسن، همینجوری پشت سر هم دارن تو مسیری که حرکت میکنن شانس میارن و اتفاقای خوبی براشون میفته. بعضی هم اصلا کلا زیاد انگار از شانس خبری نیست. با بعضیاشون که صحبت میکردن میگفتن آقا اون موقع که شانس رو داشتن پخش میکردن ما تو صف دماغ بودیم و تازه از اون جهت هم بدشانسی آوردیم، این اتفاق برامون افتاد. به هر حال این تعبیر هم تعبیر درستی نیست، اما خب وجود داره. تو این ویدیو میخوایم به موضوع شانس و شبهاتی که تو این زمینه وجود داره توجه بکنیم و پاسخ خیلی از این مسائل رو بدیم که چطور میشه که بعضیا خوش شانسن، چطور میشه بعضیا بد شانسن. و اگر اینو ما بتونیم خوب بفهمیم میتونیم افراد خوش شانسی توی زندگیمون باشیم. این ویدیو مهمیه، بهش توجه بکنید، پس با ما همراه باشید. سلام، من حسام الدین هستم. به کانال من خوش اومدید. ما داریم در مورد موضوع شانس صحبت میکنیم که اصلا چطوری میشه که آقا بعضیا خوش شانس‌ترن بعضیا بد شانس‌ترن. اصلا این قضیه وجود داره و یا چطوریه؟ چطوری ما میتونیم خوش شانس باشیم و جزء خوش شانس‌ها قرار بگیریم؟ دوستان، قبل از همه چیز باید به موضوع شانس و اصلا اینکه شانس چی هست ما یک توجهی بکنیم. ببینین، یه تعبیری وجود داره در مورد شانس و اونم اینه که بعضیا شانس رو به عنوان تصادف معنی میکنن. یعنی میگن که آقا طرف خوش شانسه. این خوش شانسی به این معناست که تصادف‌های خوبی براش اتفاق میفته. اما تو باور ما چنین چیزی وجود نداره. ما که به خدا اعتقاد داریم و به اینکه همه چیز روی یک نظمی وجود داره و داره حرکت میکنه، اصلا تصادف معنی نمیده، تصادف وجود نداره. یه داستانی هستش که یه بنده خدایی برادرش یه مقدار مشکل ذهنی داشت. این همیشه میرفت میوه فروشی سر کوچه و یه موز برمی داشت میخورد. یه روز میوه فروشی سر کوچه برادر بزرگترشو که به حال سالم بود، قیم این بنده خدا بود، بهش میگه که آقا این چه وضعیه؟ این برادر تو هر دفعه داره میاد اینجا موزای ما رو میخوره. بعد این برادر بزرگی میگه بابا این مشکل عقلی داره، شما بگذر کوتاه بیا. میگه آقا اگه مشکل عقلی داره چرا همیشه داره موز میخوره؟ خب یه دفعه پیاز برداره بخوره. ببینید، به هر حال میخوام بهتون میگم که این موضوع تصادفی نیست، کلهم هیچی تصادفی نیست. پس این تعبیر غلطیه که بگیم آقا طرف خوش شانسه تصادفاً اتفاقای خوبی میفته. پس چه اتفاقی میفته؟ کارکرد ماجرا چیه؟ ببینید دوستان، 3 تا سرفصل توی این زمینه وجود داره که باید بهشون توجه بشه. سرفصل اول، ببینید ما توی زندگی هر کدوممون یه طرحی برامون تعیین شده، مشخص شده و داریم تو اون زمینه حرکت میکنیم. ما هممون اومدیم توی این کره زمین برای اینکه یک سری دستاوردهای روحی، روانی و معنوی داشته باشیم، یه سری تجربیات رو به دست بیاریم، یه سری آموخته ها داشته باشیم و با این آموخته ها از این دنیا عبور کنیم بریم. خب این آموخته ها متناسب با هر روح، متناسب با ظرفیت ها و اون توانایی ها و گنجایش اون روح متفاوته. روی این حساب بعضیا رو توی یک شرایط خاصی قرار میدن، بعضیا رو تو شرایط دیگه‌ای قرار میدن. هر کسی داره آموزه های خودش رو داره یاد میگیره. به عبارتی میگن هر کسی تو پیست خودش با موانع خودش داره میدوه. روی این حساب بعضیا مثلا تو یک زمینه‌ای دارن حرکت میکنن و تو اون زمینه پیش میرن جلو. یه مثالی میزنم، فرضاً یه بنده خدایی میره توی مثلا مصاحبه دکترا. تو مصاحبه دکترا یهویی اونجا با یه استادی برخورد میکنه که قبلا باش رفاقت داشته. میره جلوتر، میره این استاده دقیقاً همون استادی که داره مصاحبه میکنه، میره میشینه اونجا، مصاحبه میشه و قبول هم میشه. همه میگن آقا این خیلی خوش شانس بود، شانس آورد، در صورتی که این نیست.
توی طرح زندگی اون فرد بنابر این بوده که این فرد دکترا بگیره و اون دکترا باعث بشه که یه فعل و انفعالات دیگه ای توی زندگیش اتفاق بیفته و مسیر زندگیش اونوری باشه تا آموخته های مناسب با خودش رو به دست بیاره. یکی دیگه میره میشینه توی تاکسی، کنارش یکی صحبت میکنه، میگه که آره آقا من یه مهندسی رو نیاز دارم، اینجوریه. بعد این بنده خدا میگه آقا من مهندسم، این توانایی‌ها رو دارم. طرف میگه آقا دقیقاً تو همون چیزی هستی که ما می‌خوایم، بیا سر کار فردا ساعت فلان جا باش، بیا سر کار. بعد همه میگن وای آقا این چه شانسی آورد. این شانس نیست، این طرح زندگی اون فرده که اون فرد متناسب با اون طرح داره حرکت میکنه، استعدادهاشه و اون دریافت‌ها و اون چیزایی که باید آموزش ببینه تو اون طرح زندگی برای اون فرد داره پیش میره جلو. به خاطر همین ما باید دوستان با اون طرحی که توی زندگی ما هست کنار بیایم. اینو اول از همه باید بپذیریم که آقا ما توی طرح زندگیمون مثلا اینه که آقا من برم توی بازار کار بکنم و بر اساس این کارکرد با یه سری افراد آشنا میشم، کم کم میتونم مثلا یه مغازه بگیرم، یه کاری بکنم و پیش برم جلو. یکی دیگه توی طرح زندگیش اینه که آقا بره مثلا درس بخونه، دانشگاه، دکتر بشه و مثلا پزشک بشه. یکی دیگه توی طرح زندگیش اینه که آقا اصلا شرایط جوری پیش میره جلو، حالا به خاطر وضعیت خانوادگیش یا به خاطر جریانی که توش بوده اصلا پیش نمیاد که این درس بخونه. نه اینکه تواناییشو داره اما براش پیش نمیاد، کسی نیست ساپورتش بکنه که درس بخونه و نمیتونه درس بخونه. آیا این فرد ضعیفتر از اون یکیه؟ اینطور نیست. این طرح زندگیش اون شکلی چیده شده. به خاطر همین میگن که در پیشگاه خداوند کبر معنا نمیده. چرا؟ چون همه انسان ها ارزشمندن. اگر طرح زندگی یک جوری پیش رفته که این فرد فرضاً بگیریم یک موقعیت اجتماعی بالایی پیدا بکنه، این به معنای این نیست که اون فرد بالاتره و یا طرح زندگی یکی پیش رفت جلو جوری که مثلا این فرد کارگر یک کارخونه شد، نه این فرد سطح پایینیه. نه این نیست. این طرح زندگی اون فرد متناسب با اون دریافت هایی که قراره به دست بیاره این شکلی شده. روی این حساب کبر معنا نمیده و کبر بسیار چیز غلطیه. حواسمون باشه همه انسان ها برای خداوند ارزشمندن و بر اساس اون طرح‌هایی که متناسب با اون روحه دارن توی جریان‌های مختلف آزمایش میشن و آموزش میبینن. موضوع بعدی که خیلی مهمه و باید بهش توجه بشه اینه که دوستان بعضی ها توی طول زندگیشون دارن همینجوری بذرهایی رو توی جریان زندگی میپاشن. این بذرهایی که میپاشن بالاخره توی عرصه های مختلفی یکی از این بذرها گل میده. این بذره دونی که پاشیده این کم کم رشد میکنه و یه اتفاقی رو براش به وجود میاره. بعد همه میگن آقا نه این فرد چقدر خوش شانس بوده. این شانس نیست، این نتیجه تلاش اون فرد. مثلا یک فردی سالهاست داره ساز میزنه و موسیقی داره کار میکنه، داره تلاش میکنه تو تنهایی خودش این ور اون ور آموزش میبینه، به یه مرحله‌ای میرسه، کم کم میره تو این آموزشگاه، تو اون آموزشگاه، تو این جمع، تو اون جمع ساز میزنه، ساز میزنه. تو یکی از این جمع‌ها یکی میاد میگه آقا تو چقدر خوب ساز میزنی، چقدر کارت قشنگه، تو بلند شو بیا تو فلان جا، من از تو حمایت میکنم، کنسرت بذار. بعد ما میگیم که آقا طرف چقدر شانس آورد. نه این شانس نیست، این نتیجه مدت‌ها تلاش اون فرده، داره دونها و بذرهای مختلفی رو در اون زمینه میریزه، پخش میکنه و بالاخره یکیش گل میده. اون وقت ما میگیم طرف شانس آورد. نه این شانس نیست، این تلاش اون فرده که این فرد رو به یه جایی میرسونه. پس عنصر اول چی بود؟ این بود که آقا ما باید با طرح زندگیمون کنار بیاییم، هر چیزی که هست اونو بپذیریم و توی اون سعی کنیم بهترین خودمون باشیم. عنصر دوم این بود که آقا ما باید تلاش بکنیم، تلاش داشته باشیم و این تلاش ما باعث میشه که ما تو عرصه های مختلف خودمون رو عرضه بکنیم و بالاخره این عرضه باعث میشه که یک جایی ما دیده بشیم، تو اون طرحواره ما رشد متناسب با طرح خودمون رو داشته باشیم. و چیز دیگه که از همه مهمتره و بسیار باید بهش توجه بشه، سنت های الهیه. دوستان خداوند در این جریان زندگی سنت هایی رو قرار داده. یکی که این سنت ها چی هن؟ کمک میکنن که ما توی زندگیمون خودمون رو متعالی تر بکنیم و بهتر بکنیم. یکی از این سنت ها چیه؟ انفاق.
میگه تو نیکی میکن و در دجله انداز که ایزد در بیابانت دهد باز. به چه معناست؟ به این معناست که آقا شما مثلا یه فردی هستی که آقا این همیشه انفاق میکنه، دست دیگران رو میگیره. اصلا این سنت الهیه که وقتی کسی انفاق میکنه خداوند گفته که آقا شما یه چیزی در راه من هزینه بکن، بده بره، من چند برابرش رو به تو پس میدم. یکی دست دیگران رو میگیره، خداوند جای دیگه دست این آدم رو میگیره. اینا سنت های الهی هستند. بعضیا دستشون به خیره. خب این انجام امور خیر، این انفاق کردن و این گذشت کردن، دست دیگران رو گرفتن، کمک کردن، روحیه خوب دادن به دیگران، حال خوب داشتن، اینا سنت های الهیه. یکی از اینا داره استفاده میکنه، همیشه داره خیرات میکنه، همیشه داره دست دیگران رو میگیره، یهویی تو زندگی هم خداوند فرصت های ویژه‌ای رو در اختیار این فرد قرار میده. بعد ما میگیم آقا طرف شانس آورد. شانس معنی نمیده. این فرد بسیار داره از سنت‌های الهی در جهت درست خوب استفاده میکنه. ما هم باید این کارو بکنیم. ما باید یاد بگیریم از سنت‌های الهی در جهت درست استفاده کنیم. یکیش انفاقه، یکیش اینه که آقا شما کار خیر بکنی، یکیش اینه که حال خوب داشته باشی، یکی شکرگزاریه و اینا سنت‌های الهی هستند که اینها به ما کمک میکنن که ما در مسیر زندگیمون اتفاقای خوب برامون بیفته. در نهایت خدمتتون بگم دوستان، شانس به معنای تصادف معنی نمیده. 3 عنصر اساسی وجود داره: 1 طرح زندگی، 2 تلاش، 3 استفاده از سنت‌های الهی. اگر ما این 3 موضوع رو به درستی درک بکنیم و ازشون در جهت درست استفاده کنیم، مطمئن باشید در طرح زندگی خودتون تو اون مسیری که هستین بهترین ها براتون اتفاق میفته. شکی توش نکنید. همه افرادی هم که داره اتفاقای خوب براشون میفته، چه دانسته چه ندانسته، دارن از این امور استفاده میکنن. امیدوارم از این ویدیو نهایت استفاده رو ببرید. با ما همراه باشید. انشالله در ادامه به موارد مهمتر و اساسی تری هم توجه خواهیم کرد. یا حق.